فکر میکنی دی ان ای انسان و شامپانزه چند درصد با هم تفاوت داشته باشه؟ یا بهتر بپرسم، فکر میکنی که شباهت دی ان ای ما با شامپانزه چند درصد هستش؟ حالا خودت یه حدسی بزن، عیبی نداره. دی ان ای انسان و شامپانزه 98.8% به هم شباهت داره. یعنی تفاوت ما و شامپانزه در فقط 1.2% دی ان ای هستش. تو فکر کن تمام کارهایی که ما میکنیم، مثلا میتونیم بریم گوشی اختراع بکنیم، میتونیم بریم خونه بسازیم، میتونیم دارو درست بکنیم، میتونیم شغلای مختلف داشته باشیم، تمام تفاوت‌هایی که ما با شامپانزه داریم، اصلا همین حرف زدنمون، همین گفتارمون، همین درک زبان‌ها، همین مسائل مختلفی که مثلا توی مذهب، سیاست، همه اینا فقط به خاطر 1.2% تفاوته. حالا یه جور دیگه از سوال میپرسم، یعنی سوال جالب‌تر. فکر میکنی که الان تفاوت ما که با شامپانزه 1.2%، اگر چیزی وجود داشت که ما 1.2% باش تفاوت پیدا میکردیم، اون موقع چه اتفاقی میافتاد؟ یعنی فکر بکن همین سیر تکاملی که از شامپانزه به انسان بوده، حالا 1.2% پیشرفته تر بشه. یعنی اون چیزی که به وجود می اومد، ما دیگه براش مثل شامپانزه بودیم دیگه. حالا چه رفتاری میخواست با ما بکنه؟ ما رو مثل شامپانزه میدید، میخواست صرفا با همون زندگی بکنه، یا میخواست اصلا حذفمون بکنه؟ به عبارت دیگه ما براش به صورت یک کسی که بتونه باش همزیستی انجام بده بودیم، یا میخواست دشمن باشه ما حذفش بکنه؟ یعنی فقط تصور کن اگه یک موجودی وجود داشته باشه که 1.2% از ما بهتر باشه و سیر تکاملیشو پیشرفته باشه، چه احساسی به ما داره؟ خب همون احساسی که ما با شامپانزه ها داریم. یعنی اصلا تمایلی داره با ما ارتباط برقرار بکنه؟ من نمیدونم. تصور دیگه، تصور که سقف نداره. وقتی ما الان خودمون رو با شامپانزه ها مقایسه میکنیم و میبینیم که همین 1.2% این همه تفاوت ایجاد کرده، یعنی باعث شده که ما این همه علم داشته باشیم، فرهنگ و هنر و دانش و همه اینا رو داشته باشیم و اونا نداشته باشن. حالا فکر میکنیم که اگر که 1.2% ژن ما برتر و تکامل یافته تر از این چیزی هست که الان بود، چه اتفاقی میافتاد؟ تصور دیگه، تصور که عیبی نداره. مثلا میتونستیم مسائل ریاضی و فیزیک رو حل بکنیم بدون اینکه نیاز به فرمول نویسی داشته باشیم، یا اینکه میتونستیم با چند ساعت گوش دادن به یک زبان کامل به اون زبان صحبت بکنیم و دیگه نیاز نبود انقدر کلاس زبان بریم و زحمت بکشیم. تو فکر کن با همین 1.2% تفاوتی که ما با شامپانزه داریم، همین گفتارمون و ارتباط کلامیمونه، یعنی یک توانایی به مهارت‌های دیگه‌مون اضافه شده. حالا فکر بکن که اگر که این ژن برتر بود، چه اتفاقی میافتاد؟ ممکن بود که دیدن ما دیگه فقط دیدن عادی نباشه، یعنی ما بتونیم امواج دیگر رو هم ببینیم. یعنی بتونیم امواج مثلا فرابنفش رو ببینیم یا فرو سرخ رو ببینیم با همین چشم عادیمون. شاید اصلا میتونستیم بدون گفتار و کلمه ارتباط داشته باشیم، یعنی اصلا بتونیم با فکر ارتباط داشته باشیم، دیگه نیازی به زبان نباشه. شاید برای پیدا کردن اطلاعات دیگه نه نیاز به اینترنت بود، نه نیاز به گوشی، نه نیاز به لپتاپ و هیچ چیز دیگه. میتونستیم مثلا با فکر این کار رو انجام بدیم. شاید دیگه اون درک زمان از بین میرفت، یعنی همزمان میتونستیم گذشته، حال و آینده رو داشته باشیم. شاید بدنمون اصلا جوری تطابق پیدا میکرد که دیگه نیازی نبود تو آب و هوای زمین زندگی بکنه و میتونست تو سیاره دیگه‌ای با دماهای خیلی بالاتر یا خیلی پایینتر اصلا بدون اکسیژن زندگی بکنه. یعنی تمام این شایع‌ها و شایع‌هایی که داریم میگیم فقط با فرضیه اینه که یک موجودی باشه که 1.2% بهتر از ما باشه. یعنی اگه شامپانزه هم خودشون با هم دیگه توانایی فکر کردن و حرف زدن داشتن، هیچ وقت فکرشو نمی‌کردن که یک موجودی ممکنه به وجود بیاد که با 1.2% بهتر از اونا بودن، این همه بتونه سر در بیاره از فلسفه و ریاضی و دانش و هنر و فیزیک و مسائل شیمی و نمیدونم مجسمه سازی و هنر و نقاشی و موسیقی. اگه بخوام تفاوت‌های انسان و شامپانزه رو جوری بگم که چطور میشه که
این درصد کوچیک باعث این همه اختلاف میشه، مثل این میمونه که هر دوتای ما یه کامپیوتر باشیم ولی سیستم عاملی که رومون نصبه با هم تفاوت پیدا میکنه. یعنی در واقع اون برنامه‌ای که ما داریم، نحوه بیان ژنمون با هم تفاوت پیدا میکنه، هرچند که سخت افزار ژنتیکیمون با هم دیگه 98.8% شباهت داره. یعنی مثلا روی یکی از کامپیوترها یک سیستم عاملی نصبه که فقط مثلا چند تا عکس رو باز میکنه، چند تا بازی ساده داره، ولی روی یکی کامپیوتر یک سیستم عاملی نصبه که مثلا به هوش مصنوعی وصله، میتونه مثلا فتوشاپ بکنه، میتونه کلی مثلا برنامه‌های پیچیده کامپیوتری رو روش اجرا بکنه. حالا سوال اصلی اینجاست، اگه واقعا اون موجودی که 1.2% از ما بهتر باشه وجود داشته باشه یا به وجود بیاد، چه رفتاری با ما میکنه؟ میذاره ما هم زندگیمونو بکنیم، یعنی مثل ما که گذاشتیم شامپانزه هم باشن، یا نه نابودمون میکنه و ما رو به عنوان تهدید برای خودش میبینه؟ توی کانال سباورس قراره با همدیگه روی موضوعات مختلف عمیق بشیم و بیشتر فکر بکنیم. اگه که از این موضوع خوشت میاد، کانال منو سابسکرایب بکن و لایک یادت نره.